iPhone 6 Plus latest version iCloud bypass طریقش اینه بیادر ما براتون میگم. این تو طریقش هست، کسی یاد میگیره یا نمیگیره دلش. میبرین و دیفی میبرین ایره سویچ پایان که تو بالا میگیرین، پاور که مین بٹن بازی ایلا میتین پاور اینه گرفتش. Done. And a one click bypass. And میزنه ده یک کلیک bypass میشه. And done شد. اینو بیادر یا iCloud done. میتونی که دی iCloud تون بزنی، هر کاری که میخوای کنین. گود بای و انتظار بعد دیگه دفعه.